First. اول. Second. دوم. Third. سوم. Fourth. چهارم. Fifth. پنجم. Sixth. ششم. Seventh. هفتم. Eighth. هشتم. Ninth. نهم. 10th. دهم. 11th. یازدهم. 12th. دوازدهم. 13th. سیزدهم. 14th. چهاردهم. 15th. پانزدهم. 16th. شانزدهم. 17th. هفدهم. 18th. هجدهم. 19th. نوزدهم. 20th. بیستم. 21st. بیست و یکم. 32nd. سی و دوم. 43rd. چهل و سوم. 54th. پنجاه و چهارم. 65th. شست و پنجم. 76th. هفتاد و ششم. 87th. هشتاد و هفتم. 98th. نود و هشتم. 100th. صدم. 1000th. هزارم. 2026th. 2026م. Millionth. میلیونم. Billionth. میلیاردم.